امروز با هم اومدیم مازندران شیرگاه، جایی که سریال پایتخت فیلم برداری شده. بریم ببینیم شیرگاه چیا داره و چه خبره و زندگی توی یه شهر کوچیک ایران الان چه شکلیه. تیر 405 جولای 2026 ساعت 5 صبح راه آهن تهران. قیمت بلیط ها نفری 424,000 تومان. از تهران به شیرگاه. بچه ما اولین بارمونه داریم با قطار میریم. شیرگاه مرکز شهرستان سوادکوه که توی جاده پیروزکوه. اینجا بازار سنتی و محلی یکشنبه بازاره. بریم از اول تا آخرش رو با هم بگردیم. بچه ها بازارهای سنتی و محلی اینجا توی روزهای مختلف توی شهرهای مختلفی برگزار میشن. مثلا یک شنبه ها توی شیرگاه، دوشنبه ها پلسفیده و سه شنبه ها توی شهر زیرابه. خب اگه از تجربه قطار بخوایم براتون بگیم، تجربه اصلا خوبی نبود، افتضاح بود، خیلی کثیف بود، بوی بدی میداد. ظرفیت واگونا 6 نفر بود ولی کلا 3 نفر اونجا جا میشدن. اصلا پیشنهادش نمیکنم بشه. بچه ما همونجا تو قطار بلیت برگشتمون رو کنسل کردیم. بعد ما تو این مدتی که میخواستیم بلیت بگیریم تو سایت ها که میگشتیم هیچ گزینه دیگه هیچ قطار یا بلیت دیگه هم نبود. بچه موز 20 تومن. اینا 900
مرسی. بادمجان این شکلی تا حالا دیده بودی؟ نه بادمجان. بله دیده بودی؟ بله. باش چی کردی؟ ویورو بچه ها اینجا قیمت ها نسبت به تهران خیلی مناسب تره. من فکر میکنم دلیلش به خاطر این باشه که محصولا دارن بدون واسطه فروش میرن و اینکه مثلا خود تولید کننده مستقیم میاره و اینجا محصولاتش رو به فروش میذاره. چه بود سیر خوبی میاد. این بوی ادویه تازه بود. آقا این چیه؟
قبول کرده خب اولی نیستش رفت اومد به 25 کاغذ تو برگردی بهش هم بده پیشنهاد قبول شد برای فهمون امکان بدم بابا تو ماشین خود رفتن سر جلسه من به ماشین دارم سلام علیکم مرسی. بچه اینجا جنگل لفوره. این رودخونه هم از سد لفور میاد. به امید سفرهای بیشتر. خدافظ.